سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره خاکی که هستید. دکتر جاوید هستم. در این ویدیو میخوایم در مورد افسردگی صحبت بکنیم و اینکه اینو بدونید که بیش از 80% کسانی که بهشون میگن افسرده، اینها افسرده نیستن و فقط سردی روی مغزشون غلبه کرده و این سردی رو به راحتی میشه برطرف کرد و درمان کرد. ویدیوی بسیار جالب و لذت بخشی رو داریم، با ما همراه باشید. افسردگی چیست؟ چه معیار سنجشی وجود داره؟ آیا کسی که درونگراتر میشه افسرده است؟ آیا کسی که با دیگران کمتر ارتباط برقرار میکنه افسرده است؟ آیا کسی که نیاز به خلوت داره و نیاز به اندیشیدن بیشتر داره افسرده است؟ به چه کسی میگیم افسرده و از چه زمانی باید دارو مصرف کنیم؟ و آیا از ابتدا داروهای شیمیایی و پرعوارض یا میشه اول با روش‌های ساده‌تر اونها رو درمان کرد و تست کرد و اگر جواب نگرفتیم بعد بریم سراغ روش‌های تهاجمی و داروهای پرعارضه. در این ویدیو به این سوالات جواب میدیم. عزیزان، افسردگی موضوعی هست که نباید زود زیر بارش رفت و نباید برچسب اون رو به خودتون و به عزیزانتون بزنید. شاید این افراد فقط کمبود برخی از املاح و ویتامین ها رو داشته باشند یا نیاز به سکوت ذهنی داشته باشند. بنابراین برچسب افسردگی باعث تلقین اون فرد به خودش میشه که من افسردم و من بیمارم و من باید وارد مراحل درمانهای سخت بشم و شاید نیاز به آرامش بیشتری دارن افراد. بنابراین زود نیایم و این فاز منفی رو به خودمان و به دیگران بزنیم. من بیماران زیادی داشتم که اینها در وضعیت بسیار بحرانی بودن. خانواده‌ای بودن به ما مراجعه کردن که خانم خونه غذا نمیخورد، بیرون نمیرفت، شوهرش قصد جدایی داشت از این خانم و به ما مراجعه کرد. شغل این خانم جالب بدونید فیلمبردار مجالس عروسی بود که علی‌الظاهر همیشه توی مجالس پرنشاط و شادی بود، ولی ایشون دچار افسردگی شده بود و من نسخه ای که به این خانم دادم رو میخوام در این ویدیو خدمت شما بگم، چون فکر میکنم شدیدترین نوع افسردگی که من در طول 15 سال طبابتم رو دیدم همین خانم بود. نسخه بسیار جالبی به ایشون دادم. این نسخه رو با کمی شرح خدمت شما توضیح میدم. مجرب، جالب، عوارضی نداره و به راحتی و به سادگی و ارزانی قابل اجراست. حتما برای دوستانی که احساس میکنید درونگرا هستن انجام بدین و نتایج فوق‌العاده‌اش رو میتونید ببینید. از لحاظ طب سنتی افسردگی غلبه سردی است بر روی مغز که فرد رو از تحرک و پویایی و جنب و جوش و نشاط میندازه و آرام آرام فرد درونگرا میشه و تحرکش کم میشه و به مرور زمان کند میشه، حتی صحبت کردنش کند میشه، آرام آرام صحبت میکنه، شمرده شمرده صحبت میکنه، حتی نگاه های کندی داره، یعنی نگاهی در افق آرام تکونش میده و محو میشه در یک نقطه که این در واقع شروع افسردگی و جمود مغزی هست که به راحتی قابل درمانه با این روش‌های ساده‌ای که خدمت شما عرض میکنم. مثالی میخوام براتون بزنم. ما اگر بخار آب رو در نظر بگیریم، بخار آب پرواز میکنه، مسافرت میره، جنب و جوش داره، هیجان داره، اینور اونور میره، ولی وقتی بخار آب سردی بهش غلبه کنه و سرد بشه و سردی بیش از حدی به بخار آب برسه دچار جمود میشه و کمی متراکم میشه و به شکل قطره فرود میاد و به سمت پایین و سرازیری میاد.
آب تحرکش کمتر از بخاره، درونگراتره، آرامتره و انگیزش کمتره. اگر همچنان سردی رو ادامه بدیم و سرما رو بیشتر و بیشتر کنیم، آب به مرور دچار یخزدگی میشه، دچار جمود میشه و دچار در واقع یک درونگرایی و یک عدم تحرک خاص. دقیقاً این مثالی که زدم، این مثال حال روحی افراد افسرده است. اینها بعد از اینکه اتفاقات سردی بخشی در زندگیشون میفته، این آغاز و شروع افسردگی میتونه باشه. مثلا کسی که عزیزی رو از دست میده، میبینید بعد از یه مدتی ایشون وارد یک مرحله جمود، رخوت، سستی، آرامش و آرامش نه به معنای اون آرامش ذهن، به معنای آرام بودن و عدم تحرک میشه. و اگر این رو ما جلوشو نگیریم، این فرد وارد فاز افسردگی میشه. جالب بدونید که چقدر زیبا و چقدر حکیمانه بود که در مراسم ختم افراد در گذشتگان ایران، کسانی که فوت میکردن، تو مراسم ختم خرما میدادن و گلاب. چرا؟ به خاطری که خرما تبش گرمه، گلاب مغزو گرم میکنه و اجازه نمیده فرد وارد فاز سردی و جمود و یخ شدن بشه. بنابراین این رو از همونجا کمک میکردم بهش. بنابراین ما برای درمان بیماران افسرده از همین فرمول استفاده میکنیم. پس افسردگی میتونه از یک واقعه تلخ سردی بخش باشه، میتونه از زندگی های بی انگیزه و کم تحرک اجتماعی امروز باشه، از شهرهای شلوغ و در واقع زندگی ها و سبک زندگی های غلط امروزی باشه. افسردگی جالبه بدونید که بیشتر در مناطق سردسیر اتفاق میفته. جالب بدونید ژاپن با اون همه پیشرفتی که داره، آمار افسردگیش در صدر کشورهای دنیا قرار داره. چرا که مردمش سردی زیاد مصرف میکنن، ماهی زیاد مصرف میکنن و شرایط اقلیم و آب و هوای اونجا طوری هست که اینها در واقع این سردی رو از تنشون بیرون نمیبرن و دچار مسائل افسردگی و خودکشی میشن که این آمارهای بسیار زیادی رو داره. میتونید در واقع مطالعه بفرمایید. عامل بعدی سردی مغز مصرف بیش از اندازه غذاهای سرد هست، خوراکهای سرد، تغذیه سرد. تغذیه که میگیم فقط به معنی خوراک چشایی نیست. ما با حواس پنجگانمون تغذیه میکنیم. آنچه میبینیم تغذیه است، آنچه میشنویم تغذیه است، آنچه میبوییم تغذیه است، آنچه لمس میکنیم تغذیه است. بنابراین این ورودی های خودمون رو باید کنترل بکنیم و اگر سردی بیش از حدی رو به بدن ما برسه، به مغز ما برسه، در واقع مغز ما که مزاج سردی هم داره، آرام آرام وارد یک جمود فکری و یک در واقع فاز بیماری را میکنه. مثالی میزنم از هر موردی که گفتم. کسانی که بیش از حد بوهای سرد مثل بوی سرکه استشمام میکنن، کسانی که مواد شیمیایی در کارخانجات شیمیایی هستند و یک سری مواد شوینده‌ای که اسانس های سردی بخش رو داره استفاده میکنن، اینها در معرض این مسئله. کسانی که صوتهای سرد رو زیاد میشنوند، اینها افسرده میشن. صداهایی که ناشی از صوت غیر محبت آمیزه، صداهای سرد، صداهایی که افراد در واقع از حیث مفهوم مفاهیم سردی بخش رو میشنوند، مثل اخباری که دائم غم و غصه بقیه و اتفاقات تلخی که در جوامع اتفاق میفته رو به مردم انتقال میده. کسانی که خیلی اخبار گوش میدن دائم در معرض خوراکهای سرد قرار میگیرن و این خوراکهای سرد مغز رو سرد میکنه. پس صداهایی که ما میشنویم به لحاظ مفهومی، اگر کلمات غیر محبت آمیز، کلمات سرد کننده و کلمات آزاردهنده استفاده بشه،
میبینیم که افراد بعد از یه مدتی میبینن که دچار سردی میشن. کسانی که دائم در معرض اتهامات، در معرض سوء ظن‌ها هستند، در معرض کلمات نامناسب و ناجوری که از اطرافیان به اونها منتقل میکنن، اینها مغز رو سرد میکنن. جالب بدونید که موسیقی هم یک قوانینی داره و کسانی که در باب موسیقی مطالعه کردن میدونن که هر موسیقی مناسب طبع و مزاج افراد نیست. از دیدگاه طب سنتی هر مزاج موسیقی های خاص خودش رو میطلبه و کسانی که بیش از حد موسیقی های عاشقانه، موسیقی های غمگین و موسیقی های منفی رو گوش میدن، اینها آرام آرام مغزشون سرد میشه و وارد در واقع طیف افسردگی میشن. از حیث بویایی، بوهای سرد، خصوصا کسانی که اتولون زیاد استفاده میکنن، اینها در واقع مغزشون سرد میشه و سعی کنن از عطرهای گرم و طبیعی استفاده بکنن. عامل بعدی سرد کننده مغز دیدن صحنه هایی که در واقع صحنه های تصادف، صحنه های ناجوری که سردی میده به تن. دیدین شما مثلا اون طرف بولوار یک تصادفی شده و این سمت یه نفر نگاه میکنه و بلافاصله دست و پاش شل میشه. این یعنی غلبه سردی بر اون فرد و اگر 10 تا پارچه دوغ هم بخوره اینقدر اثری نداره که این صحنه رو دید. بنابراین افراد سعی کنن که خیلی در معرض و مواجهه با صحنه‌های سردی بخش خودشون رو قرار ندن حتی الامکان که دچار سردی نشن. اگر هم اینجوری شد اینو بدونن که بلافاصله باید بعدش این راهکارهایی که میگیم رو استفاده بکنند. مورد بعد سردی ناشی از خوراک هست. کسانی که غذاهای سردی بخش زیاد مصرف میکنن اینها در معرض افسردگی قرار میگیرند. کسانی که لبنیات، گوشت مرغ، سیب زمینی، برنج سفید، نان با آرد سفید زیاد مصرف میکنن، ماکارونی زیاد مصرف میکنن و گوشت‌های سفید زیاد مصرف میکنن، اینها به مرور ترشیجات و اینها به مرور مغزشون سرد میشه. بنابراین با این راهکارهای ساده‌ای که میخوام خدمتتون بگم سعی کنید مغزتون رو گرم کنید. گرمی مغز یعنی نشاط بیشتر، یعنی در واقع رفع افسردگی، یعنی زندگی متعادلتر و بهتر. عزیزان، برای افسردگی من اون مثال اون خانم فیلمبرداری رو خدمت شما میزنم که من چه نسخه به اون دادم که ایشون ظرف مدت 2 ماه درمان شد و کسی بود که سالهای سال انواع و اقسام داروهای افسردگی رو استفاده کرده بود و درمان نشده بود. عوارض بسیار زیادی روش داشت و داشتن از هم جدا می شدن به خاطر اینکه انگیزه‌ای برای زندگی نداشت. نسخه های ما به این شرحه. 1. ما گفتیم هر شب ملاج سرشو با روغنهای گرم چرب کنن، مثل روغن سیاهدانه و بادام تلخ. اینو گفتیم هر شب چرب کنن چون گرمای موضعی به مغز میده. 1. 2. عطرهای گرم ببویه و در اتاق خوابش هر شب یک پارچه‌ای آغشته به گلاب کنه و بذاره بالای سرش، یا گلهای گرمی مثل گل نرگس، گل مریم، اینا رو شاخه گل تازه‌شو بذارن داخل اتاق خوابش. مورد بعد صبحها اسپند دود کنن. اسپند و کندر دود گرمی داره و گرمای این موجب گرمی بخشیدن به مغز میشه و هم حافظه رو زیاد میکنه، خصوصا کسانی که ایام امتحاناتن، ایام درس خوندنشونن یا میخوان آلزایمر نگیرن. عزیزان این قسمت خیلی خیلی مهمه. اینو باید با این قسمت رو واقعا جدی بگیرید. کسانی که میخوان آلزایمر نگیرن، حافظه خوبی داشته باشن، بعد از 50 سالگی خاطرات خوبی رو داشته باشن و در واقع دچار در واقع زوال عقل نشن، صبحها اسپند و خاکشیر و کندر رو دود کنن. اگر نبود یکی از اینها هم کافیه. زغال بذارن و روی زغال اینا رو بریزن، دود کنن و دود این در فضای خونه بپیچه. روزی چند بار هم این کارو بکنن بهتره. دود گرم اینها مغز رو گرم میکنه و اجازه ورود به سردی و جمود مغزی رو نمیده. مورد بعدی که من به این دوست عزیز دادم، گفتم که همسرش
باید دائم کلمات پرمحبت و پرعشق رو برای این به کار ببره و دائم بهش بگه عزیزم فدات شم، قربونت برم. از این جملاتی که حالا متداول میگن، منتها اینو در قالب یک چیدمان قشنگ و زیبایی که کلام رو زیبا کنه به فرد بده. این کلام پرمحبت اطرافیان فرد رو گرم میکنه. به مادر شوهرش و هم مادر خودش گفتم و هم شوهرش گفتم بهش بمبارد کلام گرمی بخشش کنین و صوت گرم گوش بده، صوت طبیعت، صدای پرندگان، ببرینش داخل طبیعت و این صدای جنگل، صدای در واقع بلبل ها و صدای اون طبیعت زیبا میتونه براش خیلی مؤثر باشه. و از حیث بینایی هم در واقع حتما تو طبیعت بره و به افق نگاه بکنه. زندگی های شهری که در خونه های کوچک هستن، اینها باعث تنگ نظری و کوتاه بینی افراد میشه. مورد بعدی که من به ایشون گفتم بحث خوراکی های گرم بود که چند نوع خوراکی هست که دوستان در واقع اگر اینها در بدن کم باشه مغز دچار یک سری اختلالاتی میشه، مثل منگنز، مثل روی، مثل ویتامین آ، مثل ویتامین بی. و کسانی که مغز گندم میخورن و سبوس گندم رو جدا میکنن، اینها بدنشون قطعا دچار کاهش ویتامین بی میشه. و ویتامین بی رو از طریق 4 مغز، پسته، بادام، فندق، گردو، هر شب به صورت خام اینها رو بریزن داخل مخلوط کن، از هر کدوم 7 تا دونه و گردو 1 عدد، 1 لیوان آب، 1 قاشق عسل، 5 دقیقه در مخلوط کن، یک شیر 4 مغز خوشمزه، 2 قاشق هم گلاب بزنن داخلش، اینو آرام آرام میل کنن شب و صبح. این ویتامین ها، املاح و الکترولیت های بدنش رو تنظیم میکنه و فرد رو از در واقع کمبود این مواد بی‌نیاز میکنه و خیلی کمکش میکنه. مورد بعد دمنوش های خوب، آرام بخش، دمنوش هایی که برای مغز و اعصاب مفیدن. این ترکیبی که میگم ترکیب بسیار خوبیه، در دسترس هم هست. بهار نارنج، بهلیمو، رزماری و استقدوس، اکثر عطاری ها و گیاهان دارو فروش ها اینا رو دارن. این ترکیب کنن، از هر کدوم 1 قاشق غذاخوری بریزن، بذارن بجوشه و با عسل گرم گرم میل کنن. افرادی که دچار این افسردگی ها شدن، اینها بهتره که غذاهای گرمی بخش بخورن. رژیم غذاییشون گوشت های گرم مثل گوشت شتر، گوشت گوسفند باشه. کدو یکی از بهترین نسخه ها هست برای مغز، کدو استفاده بکنن دائما، یا مغز کدو، تخمه کدو استفاده بکنن. و فسنجانی که نصف بادام نصف گردو داشته باشه. انار بسیار خوبه برای افسردگی که اینها در رژیم اون خانم بود. انار رو اگر فصلش بود، اگر نبود رب انار استفاده بکنن. و اگر افرادی بودن که در واقع شرایط تحرک داشتن، گردش خون وقتی بره بالا، خونرسانی به مغز بهتر میشه و هر وقت خونرسانی به مغز بهتر بشه یعنی حرارت ایجاد میشه، یعنی متابولیسم افزایش پیدا میکنه، سوخت و ساز بالا میره و اون خلط بلغمی که اصطلاحاً موجب سردی شده و اون غلبه‌ای که در مغز رخ داده موجب جمود فکری شده برطرف میشه. بنابراین پیاده روی و ورزش رو هم در برنامه این افراد بایستی قرار بدین. یه مورد دیگه هم خدمتتون بگم، چون ما در درمان هامون از جم تراپی هم استفاده میکنیم. بنده پی اچ دی جم تراپی هم دارم در خصوص استفاده از سنگ هایی که برای اعصاب و افسردگی خوب هست. برای خانم ها خصوصا سنگ مرجان فوق العاده عالی هست، سنگ مرواریده. این مروارید و مرجان که خیلی سنگ در واقع پرخاصیتی هست، برای این مورد هم توصیه میشه به صورت گردنبند یا گوشواره استفاده بکنن. از رنگ های گرم استفاده بکنن، لباس های با رنگ زرد، قرمز، نارنجی بپوشن و گرمی رو در منزلشون، چیدمان منزلشون هم در واقع استفاده بکنن، رنگ های گرمی بخش. این باعث میشه که به مرور آرام آرام اون جمود فکری و جمود مغزی و خلط بلغمی که غلبه پیدا کرده بر مغز باز میشه، برطرف میشه و فرد به زندگی عادی برمیگرده. عزیزان، الان در شرایطی هستیم که انسان که یک موجود اجتماعی هست نیاز داره به رابطه فیس تو فیس، ارتباط متقابل با افراد. این ارتباط ها داره کم میشه.
ارتباط با فامیل، دوستان داره کم میشه و همه سر تو گوشی‌ها و اکثرا میان در واقع خیلی درونگرا شدن و بیشتر با گوشی ارتباط برقرار میکنن و فضای مجازی، که خود این عاملی هست برای سردی بیشتر مغز و ایجاد افسردگی. عزیزان، واقع بین باید بود، باید این دنیا رو همین جوری که هست دوستش داشته باشیم. این دنیا رو بپذیریم که کوتاه هست و داخلش پر از گرفتاری، مریضی، مرگ، انتقال به مرحله بعد زندگی هست. ما از بین رفتنی نیستیم، از شکلی به شکل دیگه‌ای تبدیل میشیم و مراحل بعدی داریم. همطوری که تا الان اومدیم در یک جای خوب، زیبا و قشنگ، مطمئن باشین مراحل بعدی هم زیبا و قشنگه. دلیلی برای استرس وجود نداره، دلیلی برای نگرانی نیست، چون ما یه خالقی داریم که ما رو آفریده، نیازهای ما رو میدونه، تمام عالم هستی رو داره مدیریت میکنه، کهکشان‌ها و تمام این کائنات رو مدیریت میکنه، میلیاردها میلیارد سلول وجودی من و شما رو مدیریت میکنه بدون هیچ گونه وقفه‌ای. تا خدا هست و خالق هست زندگی کنیم، شاد باشیم و بدون استرس و نگرانی، چون او هست که کشتیبان و او هست که ناخدای این کشتیه. بنابراین واقعیت رو بپذیریم، زندگی پر از تلخ و تلخی ها و شادی هاست و ما باید مسیر خودمون رو طی بکنیم و به اهداف و برنامه های خودمون برسیم. دلیلی برای افسردگی و بی‌انگیزگی وجود نداره، چرا که ما وسط راهیم و مراحل تکاملی خیلی بالایی هم داریم و میتونیم به اونها برسیم. پس نیاز هست به این که ما از درون دلمون دریچه‌ای باز کنیم به سمت افقهای بزرگتر و دنیای بالاتر. این صحبت هایی که کردم امیدوارم که در واقع بتونه مفید باشه برای همه و برای بهتر زیستن. خیلی دوستتون داریم. اگر این ویدیو رو مفید دیدین لایک بفرمایید. اگر لایک هم نکنید بازم دوستتون داریم. خیلی خوشحال شدیم از اینکه با ما همراه بودین. شاد و سربلند و پیروز باشید.